شده در استودیو جن. یعنی چی؟ مگه نگفتی پاش شکسته؟ ببینید وقتی رسید اورژانس مطمئنم پاش شکسته بود. دیدی چطوری کتکم زد؟ دیدی چطوری پرتم کرد؟ حتی تکواندو کارم نمیتونه این کارو کنه. درست میگین. بگو دقیقا چی شده؟ بده بسون. چی؟ چون که اون مرد رو زد منم در عوضش به اون لگد زدم. مشکلش چیه؟ توهمیه؟ ما هم مشکوک بودیم. میخوایم امارای مغز بگیریم. نه نمیخواد. خیلی هم سالمه. داره ادای دیوونه ها رو در میاره که ازمون اخاذی کنه. با وکیلمون آقای اوه تماس بگیر. دوباره ازش اسکن مغزی بگیرین. الان پلیس هم خبر میکنم. مجبوری تا ابد غذای زندان بخوری. چی میگه؟ پرسید غذای زندان خوشمزه است؟ به خاطر من تو شرایط سختی قرار گرفتی نه؟ متاسفم. چرا اینقدر ناراحتی؟ یون من خیلی مهربون بود. واسه ای که بهم کمک کنه نرفت اردو. گفتن یه عمل ساده است. اگه میدونستم دیگه هیچ وقت چششو باز نمیکنه براش بیشتر زحمت میکشیدم. باید میفرستادمش اردو. باید کلی براش لباسای قشنگ میخریدم. باید میگفتم به جای سر کار رفتن بیشتر خوشگذرونی میکرد. همش به چیزایی فکر میکنم که واسش کم گذاشتم. نه خواب دارم نه خورای یو میخواین راستمو بهتون بگم؟ من میتونم خاطراتتون رو پاک کنم. همه خاطرات ناراحت کنندتون رو اگه بخواین. اگه دخترتون از خاطرتون پاک بشه دیگه هیچ وقت درد نمیکشین. حاضرم این کارو بکنم. من دارم میرم مدرسه. غذا تو برداشتی؟ آره برداشتم. برو داخل. مامان اصراری نیست که حتما برم اردو. دارم جدی میگم. مشکلی نیست. مامان چه بوی خوبی میدی. خنگ شدی؟ تکالیفتو انجام دادی؟ معلومه. چی فکر کردی؟ مامان ببین باحال شدم نه؟ نه خیر نشدی. بیا بعد از جراحیم بریم جزیره ججو. باشه من بیرون منتظرم. نگران نباش. باشه میبینمت. نه تا روزی که زندم تو دلم زنده نگهش میدارم. مهم نیست چقدر دردناکه. آخه چرا همچین کاری میکنی؟ حتی اگه دردناک باشه اینطوری میتونم تا ابد دوستش داشته باشم. جای اینکه دخترم رو فراموش کنم و نتونم دوستش داشته باشم. ترجیح میدم به یادش بیارم و عاشقش باشم حتی اگه دردناک باشه.
انصافاً بد پرد شده. مگه نگفتی پاش شکسته؟ پس این چیه پسر؟ معجزه شیمچیونگه؟ نمیدونم، شاید مشکل دوربین امنیتی بوده. خب حالا میخوای چی کار کنی؟ رئیس بیمارستانی که با لگد زده از شیمچیونگ به خاطر فیلم بازی کردن با هدف اغاظی شکایت کرد. من چی کار کنم؟ نمیخوای کمکش کنی؟ چجوری کمکش کنم؟ همه میگن تصادف ساختگی بوده. مثلا قرار بود پاش شکسته باشه ولی داره جفتک میندازه. ولی اینجا رو نگاه کن، من قبلا چک کردم. بابا حقش بوده اردنگی بخوره پسر. خیلی خوب، اگه تو نمیخوای کمکش کنی منم بیخیال میشم. نامدو، میدونی از چی خیلی بدم میاد؟ آره، اینکه کسی بی خدافزی بره. اوه نه اون یکی از بی ادب بودن. یعنی از خودت بدت میاد؟ من آدم مؤدبیم، مگه نمیدونی؟ جدی میگی؟ آره، من با مشکل چیون کاری ندارم ولی نمیتونم بذارم این یارو در بره. که چی؟ بیاین تا میتونم با ادب و احترام جیبشو بزنیم. رئیس اصلی آقای لی واسه تعطیلات رفته هاوایی. پسرش بعد از 10 سال واسه گرفتن ارث و میراث داره میاد کره. برای نایب رئیس اومدن اون پسر مثل اومدن اسرائیله. الان همه کاره بیمارستان اونه. بله قربان. کسی فرستادی فرودگاه؟ بله قربان، تو فرودگاه منتظرن. پسرم رسیده بیمارستان که معلومه چی کار میکنی؟ بله. شما باید نایب رئیس هیوندای بله آقای ویلیام چوی. فراموشش کن. ببخشید تو فرودگاه تنها موندی. نمیدونم مشکلش از کجا بود ولی واقعا شرمندم. پدرم گفت بهش زنگ بزنم ولی شارژ گوشیم تموم شده. الو پدر، من رسیدم. نه مهم نیست، 2 ساعت تو فرودگاه معطل شدم، بعدش تاکسی گرفتم، خیلی اذیت شده. چی؟ نه اخراجش نکن. چه کاریه که اخراجش کنی؟ مشکلی نیست. هک با موفقیت انجام شد. دفتر مدیریت. آقای ویلیام چون؟ بله. بله خودتونین. اومدم دنبالتون ببرمتون بیمارستان. بله. از این طرف لطفا. من لیام واقعی رو با ماشین میبرم. الان کجا داریم میریم؟ ببخشید نتونستم جی پی اس همو آپدیت کنم، اشتباهی دور زدم. انگار افتادیم تو آزادراه. همینطور که من دارم زمان میخرم تایو فایلای لپتاپ گوشی نایب رئیس رو برمی‌داره. فقط کافیه ایمیلاشون رو چک کنی که گند کاراشون در بیاد. نتایج جستجو، ضوابط پزشکی ایون، مدارک بیمار، گزارشات بعد از جراحی، علت فوت اشتباه انسانی. همینجاست. ببینید جدیدترین و بروزترین مرکز اینجاست. چه بویه؟ چه بوی بدی میاد. این بوی تعفن از کجا میاد؟ حتما بوی مواد ضد عفونی کننده است. ما روی تمیزی اینجا خیلی تاکید داریم. وای، بو از شما میاد. چه بوی تعفنی میدی؟ من حتما به خاطر زخم معده مزمنمه. ولی حتی وقتی صحبت نمی کنینم باز بو میاد. جناب نایب رئیس، انگار یه گندی زدین. نمیدونم منظورتون چیه. آی، تو رو خدا حرف نزن. شما کی هستین؟ تو پسر رئیس نیستی نه؟ انگار بوی گند از اینجا می اومده. قصور در درمان پزشکی، اختلاس، رشوه‌گیری از بیماران. وای، اگه این یکی رو زنت بفهمه بدجوری داستان میشه. از آدمایی که به خانواده‌شون وفادار نیستن متنفر هستم. انگار این روزا مراکز گلف با قمار کسریاشون رو میدن. هر ضربه درست 1 میلیون وون، کل روز 100 میلیون وون. خب معلومه عمدن بهت میبازن. این کارا برای چیه؟ دوست داری چی کار کنم؟ همه این اطلاعات رو در اختیار رسانه ها بذارم؟ فقط سریع باش.
این دوستم لرزش دست داره. چقدر میخواین؟ خب ببینم میخوای با پول حلش کنی؟ به نظرم فکر خوبیه، ولی من پول نمیخوام. از اونجایی که شب عیدم هست به جاش یکم کار خیر کن. حتما هر چی باشه. اول از همه اون دختری که گفتی تصادف و صحنه سازی کرده یادته؟ بهش سخت نگیر. به خاطر کاری که کرد حتما بیخیالش میشم، فقط یه ذره درد داشت همین. خیلی خوب. در ضمن وقتی داشتم می اومدم. سلام قربان. من به خاطر رفتار بدم معذرت میخوام. این مدارک اصلی جراحیه. سوابق درمان. به خاطر خطای پزشکی اون اتفاق افتاد. یه اشتباهی موقع جراحی شد، نتونستیم درست روی وضعیت بیمار بعد جراحی نظارت کنیم. همونطوری که حدس می‌زدین اون حادثه تقصیر ما بوده. اشتباه کردیم. بخش حقوقی بیمارستان مسئله رو از لحاظ قانونی پیگیری میکنه و بهتون خسارت میده. من واقعا متاسفم. آخ دستم خورد. هی پسر یه واسه یه لرزش دست چی خوبه؟ من واقعا از بیمارستان خوشم میاد. غذاش خیلی داغ و خوشمزه هست. کی گفته غذای بیمارستان خوشمزه است؟ خیلی هم بدمزه است. چرا باز نمیشه؟ وای چقدر زور داری عزیزم. ممنون. خب میبینم داری غذا میخوری. بله. خب تو هم داری غذا میخوری و حالت خوبه نه؟ بله. خانم شیچی یونگ حالتون خوب شده دیگه؟ مرخصی؟ خب این یعنی چی؟ یعنی میتونید برید خونه. خب این یعنی چی؟ یعنی برید خونه خودتون. چون زیاد غذا خوردم مرخصم میکنی؟ حتما به خاطر همینه. اگه زیاد نخورم میتونم بمونم. نه چه ربطی داره؟ ولی من خونه ای ندارم، نمیتونم برم خونه. پاشو بریم خونه. گفتم پاشو بریم خونه. باشه. بابا مراقب باش. آقای دکتر اجازه داره اینطوری بدوه؟ بله ما ازش چکاپ کلی گرفتیم و دیدیم که حالش خوبه. حتی میتونه تو ماراتون شرکت کنه. چطور ممکنه آخه؟ شاید اشتباه رادیولوژی بوده و عکس یه نفر دیگر رو دادن. البته این اتفاق تا حالا نیفتاده بود. واقعا شرمندم. حالت خوبه؟ بیا بریم. جونجه حالا اولین برف سال کی میاد؟ اولین برف سال فقط سالی یه بار میاد. اولین برف امسال اومد تموم شد و رفت. باید صبر. واقعا فکر نکنم بتونم ببینمش. چرا؟ مگه سال دیگه جایی میری؟ کجا میخوای بری؟
جونجه، چرا آدم با وجود دردی که میکشن نمیخوان خاطراتو فراموش کنن؟ چی؟ این چه جور عشقیه که با تمام درد و قصه بازم دلت میخواد همیشه به خاطر داشته باشیش و هیچی نخوری؟ عاشقتم. چه مرگم شده؟ ها؟ هیچی. میخوای اولین برف سالو ببینی؟ چون توی سئول قبلا برف اومده. میتونیم بریم یه جایی که هنوز برف نیومده. میشه؟ خب پس میخوای ببینی؟ آره میخوام. باشه. میتونم پرونده بیمار رو ببینم؟ بله، با خودتون وکالتنامه رضایتنامه آوردین؟ بفرمایید. عکس رادیولوژی هم توش هست، درسته؟ بله. قربان، با جونجه صحبت کردم. پیداش کردی؟ بله. بهش گفتم میخواین ببینیدش، ولی انگار هنوز زمان لازم داره. دوباره میرم پیشش تا راضیش کنم. آقایانی. بله قربان. همیشه ازت ممنونم. کاری نکردم. یه کاری کن بتونم ببینمش. خیلی باهاش حرف دارم. بله متوجه شدم قربان. باهاتون تماس گرفتن؟ بله الان. شما؟ اینجا این همه برف میاد. آره، هر کاری میتونستم کردم که برفی ترین جای ممکن رو نشونت بدم. همین. خیلی ممنونم جونجه. بیا بریم. وای چه جیگری، چه تیکه‌ایه او. بیا اینا رو بپوش. باید بپوشیشون. ولی حس میکنم قبلا هم کفش پات کردم. یعنی برام آشنا پنداریه.
خب نگاه کن، وقتی داری میری پایین پاهات باید اینجوری باشن. خب اینجوری، فهمیدی؟ وقتی هم که میخوای وایسی باید چجوری نگهش دارم؟ حرف ای انگلیسی. ای دیگه چیه؟ نمیدونم ای چیه. دختره یه هنگ. جونچه برو کنار، برو کنار. دوبله شده در استدیو جن. میدونستی همین الان جونتو نجات دادم؟ آره؟ میدونم. فقط یه چیزی ازت میخوام. چی میخوای؟ خب میخوام از یه چیزی مطمئن بشم. میشه یه چیزی به هم بگی؟ چی بگم؟ دوست دارم. نبضش خیلی ضعیفه. تاندونها، استخوانها و بدنش آسیب دیده و خونش در این نواحی لخته شده. اگه خون تا قلبش لخته اگه اینطور شه چی میشه؟ خب تا چند روز بیشتر دوام نمیاره قربان. فکر میکنم بعد از پرت شدن از صخره مورد ضرب و شتم هم قرار گرفته باشند. فکر کنم دوستم مخفیانه معشوقمو مخفی کرده و توی مسیر برگشتن پیش من به این روز افتاده. سرورم، لطفاً همسرم رو به خاطر تشویشی که در اتاقتون ایجاد کرد خواهش میکنم عفو کنید. از وحشت اینکه اون پری دریای بدشکون با خودش نصیب به در بار بیاره کنترلشو از دست داد. من تا سرحد اشک و آه توبیخش کردم آقا. که اینطور؟ بله از چند روز پیش که اون جسد تو ساحل پیدا شد مردم روستا به شدت وحشت کردن. حتما شما هم خیلی اذیت شدین. واقعا متاسفم قربان. میبینم میوه‌های کمیاب و گران قیمتی دارین. بله اینها نارنگی هن. با اینکه از مأمور دولتی سطح پایینی هستم عاشق غذاهای خوبم. برای همین به سختی از طریق قایقی که از تام رومن تهیه کردم. پس اینطور
این مهمانخانه تنها جاییه که مردم میتونن از اینجور میوه ها امتحان کنن. درسته؟ البته و خیلی هم قیمتی هستن. یکی از این نارنگی ها موقع یک کالبد شکافیه جسدی توی ساحل پیدا شده. آخرین شخصی که روز مرگش ملاقات کرده بود شما بودین. اون شب باش ملاقات کردین و بهش نارنگی و نوشیدنی تعارف کردین. به خاطر نوشیدنی مسمومی که بهش دادین مرده. بعد انداختینش توی ساحل. هرچند اثری از مسمومیت در کالبد شکافی دیده نشد. روز اول به خاطر اولین بارش برف یخ زده بود، بنابراین جسدم منجمد بود. اما در آزمایشات ثانویه نتایج متفاوت بود. وقتی جسد از حالت یخزدگی در اومد، سم مهلک تخم ماهی بادکنکی رویت شد. قربان من گیج شدم، متوجه حرفتون نمیشم. بله قربان. در استبل خونه یانگسونگیل سم تخم ماهی بادکنکی پیدا کردیم. قربان واقعیت نداره. این خدمتکار ناچیز شما از همه چیز بیخبر. توته است. بیا حرکت کن. ولم کنین. گفتم ولم کنین. با شما هستم. ولم کنین. لطفاً همکاری کنید. اگه سوا زنده باشه از جونت میگذرم. اون کیه؟ من که نمیدونم. اگه نمیدونی پس جونتو میگیرم. اگه سوا رو هم پیدا نکنم همینجا جونتو میگیرم. وای خدای من، خیلی وحشتناکه. مردم نگاه کنید، آن موجود شوم حاکم و جادو کرده و حاکم میخواهد این روزها رو نابود کنه. میخواهد موجود نحسی که باعث مرگ و بدبختی مردم میشود را نجات دهد. خدای من شده حتی یک قدم دیگر هم نمیتوانید بردارید. فکر کردید این چشمه و دهان ها سکوت میکنند؟ بس کن. منو ببخش که انقدر دیر اومدم. خیلی زیادن. بردار هرچی که تونستی بردار، همش مال خودت. ازت ممنونی. سوا جان، مگه دوست نداشتی رویاهامو بشنوی؟ گوش میکنی؟
تو رویای من ما دوباره متولد شده بودیم و همدیگر رو دیده بودیم و با همدیگه بودیم. تو از دور دستا برای دیدن من اومده بودی و با اینکه من تو رو یاد نداشتم اما تو قلبم جا گرفته بودی عزیزم. سه‌ها جان، نمیخوای باقی داستانو بشنوی؟ من چون میخوام یه چیزی رو چک کنم بهت میگم. میشه اون حرف رو یه بار دیگه بگی؟ کدوم حرف؟ دوست دارم. یعنی تو الان مال منی؟ تسلیم شدی؟ باختی؟ ها؟ میخواستم وقتی اولین برف بارید من اول تسلیم بشم. فکرشم نمی کردم تو اول تسلیم بشی. الان تو مال منی؟ من هر چی بگم تو باورم میکنی؟ چی داری میگی برای خودت؟ خب تو گفتی دوستم داری. این همون حرف دیگه. اگه یهو عاشق یه نفر شدی یعنی تسلیم اون شدی. تسلیم یعنی چی؟ باختن یعنی باختی. یعنی اگه عاشق بشی اون آدم هر چی هم بگه تو اونو باورش میکنی. پس یعنی تو بد دردسری افتادی. چرا؟ یعنی تو واسه اون آدمی اگه بگه اینجوری کن میکنی، اگه بگه اونجوری کن میکنی، گولت بزنه گول میخوری. این عشقه. بگو ببینم حالا درسته بری به یه نفر دیگه این حرفو بزنی یا نه؟ درسته. میگم دیگه نه، نباید بگی. اگه بگی من دوست دارم یعنی این که مال منی. اگه این حرفو بزنی من هر جور که بخوام ازت استفاده میکنم. یه عالمه به دروغ میگم و همه چی تو ازت میگیرم. میگن که عشق همینه. آخه کی این چرت و پرتا رو میگه؟ یه نفر، یه آدم خوب. کیه؟ مرده؟ آره مرده. پس مرده. دغل‌باز اون مردی. دغل‌باز یعنی چی؟ یعنی یه دیوونه از طرف. خب وقتی همچین حرفایی زده یعنی یه آدم زنباز. الان اینایی که میگی بده نه؟ آره، نباید دور برای اینجور آدم ها بپلکی. خب اون آدم باهات خوب بود مثلا؟ تو هوای بارونی برام چت نگه داشت. تنها که بودم دستمو گرفت. دستت؟ مطمئنم هر کاری بلد بوده کرده که یه دختر رو گول بزنه. برام نودلم درست کرد. نودل؟ نودل؟ بیا قبل رفتن یکم نودل بخوری؟ واقعا عجب عوضی پستی بوده. عوضی و پس نیست. آدم خیلی خوبی. خب اگه اینقدر خوبه الان باید پیش همون باشی. چرا الان کنار منی؟ واسه این که سوء تفاهم نباشه میگم من اون موقع ها خب که گفتم دوست دارم، نه اینکه من واقعا دوست داشته باشم، فقط میخواستم از زبون تو بشنوم چون باید یه چیزی رو چک کردم. بازم بگم؟ نه بی خیال. بازم میتونم بگم؟ نگو. ول کن. باز نگیا. کجا بودین؟ پیست اسکی. قرار داشتی کلکا؟
قراره چی بابا؟ این بچه گیر داده بود میخواد برف ببینه، منم بردمش تا ببینه. تو شهر ما به این میگن قرار، مگه نه تو؟ چرا این بچه پررو این روزا همش زل میزنه به آدم؟ میقولی؟ نه نمیخوام. شما خودتو با نارنگی خفه کن نوش جونت. میقولی؟ میگم دعوا کردی؟ نه دعوایی نکردیم. خب بعد چرا اینقدر اعصاب مصابش خرابه؟ اوی طبقه بالایی. هی جانم. خب من چون خوابم نمیبره و همش فکرهای چرت و پرت میکنم میگم هنوز میبینیش؟ کیو؟ کی دیگه؟ همون دیگه، نودل. هنوزم میبینیش یا نه؟ میبینمش. میبینی؟ که اینطور که میبینیش. خب چه ریختیه؟ خوشگله، چشماش هم براق و درخشانه. پس مطمئناً قیافه دخترونه ای داره. تو مخصوصاً باید مواظب این پسرا باشی. چه دلیلی داره پسر خوشگل باشه آخه؟ اینجور پسرا خیلی خاک بر سرن. تو یعنی به اون حرفو زدی؟ کدوم حرف؟ بابا همون که اون موقع تو پیست، همون حرف دیگه. دوستت دارم؟ آره همون. به اون عوضی هم گفتی یا نه؟ دوستت دارم. آره گفتم. چطور مگه؟ تو مثل نقل و نبات اون حرفو میگی نه؟ به هر کی میرسی میگی. به هر کی میرسم نمیگم که. کار خوبی کردی، خب صداتم ببر بالا. برو بابا. اصلا کی گفت بیای پایین؟ بدو. ولی خب یه جورایی خیالم راحت شده. راستش یکم حس بدی داشتم که نکنه به من حس خاصی داشته باشی. باش خوش باشی. بله که خوشم. اومدم اینجا که باش خوش باشم. خیلی هم عالی. خب خیلی پسندت انگار. خوش باشی بابا. اومده که خوش باشه باهاش، پس چرا اینجاست؟ آها چقدر مسخره است. عصبی شدم. رو مخ. سوا جان، سوا کیم دامریون. این چی بود؟ کدوم خوابی اینجوریه؟ من
دوست جونجم دیگه. آقای نام. تماس دریافتی. پاک کردن جعبه سیاه. الو. بله چی شده؟ آقای نا؟ فکر نکنم هنوز اومده باشه. چی؟ آخه چه جوری؟ آخه مگه اینجور آدمیه؟ خب الان آقای نام کجاست؟ خب فعلا قطع کن. چی شده بابا؟ انگار آقای نام دیشب حین مستی تصادف کرده. آقای نام که مشروب نمیخوره. آخه تو از کجا میدونی؟ آدم ها رو که از رو ظاهر نمیشه شناخت. حالا چقدر آسیب دیده؟ لازمه بریم عیادتش؟ بیهوشه فعلا، انگار خیلی جدیه. واقعا؟ حالا چی کار کنیم؟ میگم خواستی بری بیمارستان دنبال منم بیا عزیزم. باشه میام. خب فرودگاه اینچون 3 ماه شد. 3 ماهه که اون مادونگ آشغال داره واسه خودش ول میچرخه و هیچ غلطی نمیکنه. شما که گفتین پرونده قتل هوندونگ کار همون مرتیکه مادونگه. هست، یعنی احتمالش زیاده، اما همش حدس و گمانه. نه مدرکی داریم نه پول یا چیز با ارزش دزدیده شده. پس مظنونو نمیشه موقع خروج از کشور دستگیر کرد. بیشورا به منم میگن دخالت نکنن. مقتول نزولخل و لات بوده، پس آدمای زیادی میخواستن سر به تنش نباشه. اینم هست. اگه به خاطر خصومت شخصی بود باید از قبل برنامه‌ریزی میکردن. اما زمان و مکان و نگاه، روز روشن ساعت 3 بعد از ظهر بوده. نه هر کی از اونجا رد میشد میتونسته شاهد بشه، اما خیلی آنی و ناگهانی بوده. مادونگ مشکل کنترل خشمم داره. اگه فقط اینه که خب این روزا خیلی مشکل کنترل خشم دارن. کارش خیلی دقیق بوده. نه اثر انگشتی هست نه هیچ دی ان ای دیده میشه. کار کسیه که همیشه آماده آدم کشتنه. اما به نظر میرسه بالادستی‌ها علاقه‌ای به دنبال کردن این پرونده ندارن. اگه کار یه مجرم فراری باشه چی؟ اون وقت دوباره همه چی سر ما نمیشکنه؟ این الان خیلی مهمه. پس چی اینقدر برای تو مهمه؟ بچه پررو، راست میگی. برو اونی که تو یوین رو جعل هویت کرده رو بگیر، همونی که همه فیلمای دوربینا رو پاک کرد. اونی که فکر کنم بشناسمش. بعد گرفتن مادونگ میرم سراغ اون کلاهبردار. بگیرمت میکشمت مرتی که هی کارمنده خانم آکواریوم فکر میکردن ایستگاه پلیس یونگدون کارگاهی جذابی داره و میخواستن فن کلاب را بندازن. بعد که تو را دیدن کلا گند زده شد به تصوراتشون. گند زده شده؟ ما خیلی شبیه هم دیگه این مگه نه؟ اینجوری که تو شبکه مجازیش گفته قراره تو سمیناری که برای بچهای مدارس بین‌المللی مشارکت ارتباط دعوتنامه مخصوص سمینار مدارس بین‌المللی شوق تحصیل الان مثل مامانای وسواسی شدن. سمینار ساعت 3 شروع میشه، حدوداً ساعت 2:30 بعد از خونه بزنه بیرون. راننده محترمشون هم مرخصیه. رانندگی آنجینجو هم افتضاح. دقیقاً همون لحظه تئو باید با شماره آموزشگاه زبان زنگ بزنه و حواسشو پرت. بله من مامان الیزابتم. وای واقعا الیزابت من، وای تو مسابقه زبان اول شده. وای خدای من. احیانا که آسیبی ندیدیم. فکر نمی کنم. نه. با این شماره تماس بگیریم. خب من سرم شلوغه. با اجازهتون. ادو وای. حالا که خودتون نشون دادی دیدار دومتون باید تو سمینار باشه. حل چشاته. چی کار میکنی؟ دم صبح بخیر. خیلی خوب دیگه بریم. کجا میرین؟ کجا مثلا؟ میریم کار کنیم دیگه. سر کار. سر کار.
حالا کارتون چیه اون وقت؟ کاری که ما داریم میکنیم خلاصه بخوام بگم مثل به دست آوردن قلب یه آدمه، واسه اینکه به یکی اشتباه و خطاهاشو بفهمونیم. واضحه که روش به دست آوردن پولشون مشکلی داره، ولی گیر قانون نیفتادن. اونایی که به این نقطه تاریک میرسن و ما اصلاحشون میکنیم و البته پولاشون رو جمع میکنیم به خاطر کشور عزیزمون و همینطور آینده. کارمند دولت؟ آخه تو تلویزیون دیدم به اونایی که واسه دولت کار میکنن میگن کارمند دولت. نه، ما کارمند دولت نیستیم. حالا همه اونایی که کارمند دولتن حتما به نفع کشور کار نمیکنن. پس هجونجه کارش از کارمند دولت هم خفن تره. آره خب هجونجه به خودم میدونستم. های آخه چرا من داشتم واسش توضیح میدادم؟ قربون دهنه، خیلی بدبخت بیچاره بودی جلو دختره. چه کنم؟ بگم؟ ها؟ بگم ما کلاهبرداری؟ نه اصلا حال نکردم. این کلمه کلاهبردار حس خوبی نمیده. میگم یه اسم جدید انتخاب کنیم، یه چیز خیلی خفن. چی میگی تو؟ خیلی خوب فهمیدم. تزل دیرمون شده. دوبله شده در استودیو جیم.